انجیل یوحنا فصل 18. پس از این سخنان عیسی با شاگردان خود به آن طرف دره قدرون رفت. در آنجا باغی بود که عیسی و شاگردانش وارد آن شدند. یهودا که تسلیم کننده او بود می‌دانست آن محل کجاست، زیرا عیسی و شاگردانش اغلب در آنجا جمع می‌شدند. پس یهودا یک دسته از سربازان و پاسبانانی را که سران کاهنان و فریسیان فرستاده بودند با خود به آن باغ برد. آنها مجهز به چراغ‌ها و مشعل‌ها و اسلحه بودند. عیسی با وجودی که می‌دانست چه اتفاقی برایش خواهد افتاد جلو رفت و از آنان پرسید: به دنبال چه کسی می‌گردید؟ به او گفتند: به دنبال عیسی ناصری. عیسی با آنان گفت: من هستم. و یهودای خائن هم همراه آنان بود. وقتی عیسی با آنان گفت من هستم، آنان عقب رفته به زمین افتادند. پس عیسی بار دیگر پرسید: به دنبال چه کسی می‌گردید؟ آنان جواب دادند: عیسی ناصری. عیسی گفت: من که به شما گفتم خودم هستم. اگر به دنبال من می‌گردید بگذارید اینها بروند. او این را گفت تا به آنچه قبلا فرموده بود تحقق بخشد: هیچ یک از کسانی که به من سپردی گم نشد. آنگاه شمعون پطرس شمشیر را که همراه داشت کشیده ضربه‌ای به نوکر کاهن اعظم که ملوک نام داشت زد و گوش راست او را برید. عیسی به پطرس گفت: شمشیرت را غلاف کن. آیا جامی را که پدر به من داده است نباید بنوشم؟ سپس آن سربازان به اتفاق فرمانده خود و پاسبانان یهود عیسی را دستگیر کرده محکم بستند. ابتدا او را نزد حنا پدرزن قیافا که در آن موقع کاهن اعظم بود بردند و این همان قیافایی بود که به یهودیان گفته بود که به خیر و صلاح آنان است اگر یک نفر به خاطر قوم بمیرد. شمعون پطرس و یک شاگرد دیگر به دنبال عیسی رفتند و چون آن شاگرد با کاهن اعظم آشنایی داشت همراه عیسی به داخل خانه کاهن اعظم رفت. اما پطرس در بیرون منزل نزدیک در ایستاد. پس آن شاگردی که با کاهن اعظم آشنایی داشت بیرون آمد و به دربان چیزی گفت و پطرس را به داخل برد. خادمه‌ای که جلوی در خدمت می‌کرد گفت: مگر تو یکی از شاگردان این مرد نیستی؟ او گفت: نه، نیستم. نوکران و نگهبانان آتش افروخته بودند، زیرا هوا سرد بود و دور آتش خود را گرم می‌کردند. پطرس نیز پهلوی آنان ایستاده بود و خود را گرم می‌کرد. کاهن اعظم از عیسی درباره شاگردان و تعالیم او سوالاتی کرد. عیسی پاسخ داد: من به طور علنی و در مقابل همه صحبت کردم. همیشه در کنیسه و در معبد بزرگ، یعنی در جایی که همه یهودیان جمع می‌شوند، تعلیم دادم و هیچ وقت در خفا چیزی نگفتم. پس چرا از من سوال می‌کنی؟ از کسانی که سخنان مرا شنیدند بپرس، آنها می‌دانند چه گفتم. وقتی عیسی این را گفت، یکی از نگهبانان که در آنجا ایستاده بود به او سیلی زده گفت: آیا اینطور به کاهن اعظم جواب می‌دهی؟ عیسی به او گفت: اگر بد گفتم با دلیل خطای مرا ثابت کن و اگر درست جواب دادم چرا مرا میزنی؟ سپس حنا او را دست بسته نزد قیافا کاهن اعظم فرستاد. شمعون پطرس در آنجا ایستاده بود و خود را گرم می‌کرد. عده‌ای از او پرسیدند: مگر تو از شاگردان او نیستی؟
او منکر شده و گفت نه نیستم. یکی از خدمتکاران کاهن اعظم که از خویشاوندان آن کسی بود که پطرس گوشش را بریده بود به او گفت مگر من خودم تو را در باغ با او ندیدم؟ پطرس باز منکر شد و درست در همان وقت خروس بانگ زد. صبح زود عیسی را از نزد قیافا به کاخ فرماندار بردند. یهودیان به کاخ وارد نشدند مبادا ناپاک شوند و نتوانند غذای فسح را بخورند. پس پیلاطس بیرون آمد و از آنها پرسید چه شکایتی علیه این مرد دارید؟ در جواب گفتند اگر جنایتکار نبود او را نزد تو نمی آوردیم. پیلاطس گفت او را ببرید و بر طبق قانون خود محاکمه نمایید. یهودیان به او پاسخ دادند طبق قانون ما اجازه نداریم کسی را بکشیم. و به این ترتیب آنچه که عیسی در اشاره به نحوه مرگ خود گفته بود تحقق یافت. سپس پیلاطس به کاخ برگشت و عیسی را احضار کرده از او پرسید آیا تو پادشاه یهود هستی؟ عیسی پاسخ داد آیا این نظر خود توست یا دیگران درباره من چنین گفته‌اند؟ پیلاطس گفت مگر من یهودی هستم؟ قوم خودت و سران کاهنان تو را نزد من آوردند. چه کرده ای؟ عیسی پاسخ داد پادشاهی من متعلق به این جهان نیست. اگر پادشاهی من به این جهان تعلق می داشت پیروان من می جنگیدند تا من به یهودیان تسلیم نشوم. ولی پادشاهی من پادشاهی دنیوی نیست. پیلاطس به او گفت مگر تو پادشاه هستی؟ عیسی پاسخ داد همانطور که میگویی هستم. من برای این متولد شدم و به دنیا آمدم تا به راستی شهادت دهم و هر که راستی را دوست دارد سخنان مرا میشنود. پیلاطس گفت راستی چیست؟ پس از گفتن این سخن پیلاطس باز نزد یهودیان رفت و به آنها گفت من در این مرد هیچ جرمی نیافتم، ولی طبق رسم شما من در روز فسح یکی از زندانیان را برایتان آزاد می کنم. آیا مایلید که پادشاه یهود را برایتان آزاد سازم؟ آنها همه فریاد کشیدند نه، او را نمی خواهیم. باراباس را آزاد کن. باراباس یک راهزن بود.